برای ایرانم. ای سرزمین مقدس، در میان تندبادها ایستاده ای. دستهایت بسته است اما صدایت هنوز آزاد است. بدنت زخمی است اما روحت بیدار و استوار مانده. تو را با مرزها نمی سنجیم. تو را با جان خویش می شناسیم. با سکوت دردمندت، با صبوریت در برابر ویرانی و با نوری که در دل تاریکیت خاموش نمی شود. ایران، نامت در میان آشوب‌ها آرامش می آورد و خاطرت حتی برای آنکه دور است پناه است. ما هنوز به یاد تو نفس می کشیم و با دعا برای تو هر شب را صبح می کنیم. تو در دل نسل‌های جاری هستی، در واژه‌ها، در اشک‌ها، در آوازهایی که از ریشه می آیند. هرچند این روزها غبار بر چهره‌ات نشسته، اما چشمانت هنوز رو به روشنی است و ما اگرچه ضعف خورده و بیقرار، اما همچنان در سایه‌ات ایستاده ایم. نه از روی عادت، بلکه از سر عهدی که با تو بسته ایم. عهدی که با رنج آغاز شد و با امید ادامه خواهد یافت.